سلام دوستای عزیزم. امروز اومدیم به منطقه 2 تهران، خیابون ستارخان، و میخوایم از حد فاصله بین خیابون خسرو تا فلک دوم صادقیه که همون میدون آریا شهر میشه با همدیگه پیاده روی کنیم و از دیدن تهران لذت ببریم. اول ازتون تشکر میکنم که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتید کانال ما رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو برای اینکه به افراد بیشتری نشون داده بشه لایک کنید. خب برسیم به خیابون ستارخان. خیابون ستارخان تو محله ستارخانه که یکی از محله‌های شلوغ و پر رفت و آمد غرب تهرانه. در قدیم به اون تاج میگفتن و در قدیم هم یکی از خیابان‌های مهم بوده. نامش از یکی از سرداران جنبش مشروطه ایران به نام ستارخان گرفته شده. این خیابون از میدون صادقیه شروع میشه و به میدون توحید هم ختم میشه. از نظر دسترسی خیلی عالی داره. شما به راحتی میتونید با بیارتی، با اتوبوس و مترو به میدون توحید بیاین، به میدون صادقیه بیاین و از اونجا هم داخل خیابون ستارخان بشین. خیابون ستارخان از قدیم دارای رستوران ها و فست فود های خیلی زیادی بوده و هر روز هم به تعداد اونها افزوده میشه. اگر عاشق غذا خوردن، عاشق فست فود هستین، میتونید بیاین و از رستوران ها و فست فود های این خیابون استفاده کنید و لذت ببرید. همچنین این خیابون دارای پاساژ های زیادیه، دارای لباس فروشی های زیادیه که از مهمترین اونها پاساژ گلدیسه و پاساژ سنتی ستارخان. لباسهاش تنوع خیلی بالایی داره و میتونم بگم که قیمت مناسبی هم داره. از نکات دیگه این خیابون، اگه بخوام قیمت خونه رو تو این محله یا تو این خیابون بخوام بگم، به خاطر دسترسی خوبی که این منطقه داره، این خیابون داره، متوسط قیمت آپارتمان و خونه رو به بالاه. من طبق آخرین استعلاما که گرفتم خونه ها یا آپارتمان از متری 50 میلیون شروع میشه تا حدود 70 میلیون تومان که بسته به این که سن بنا چقدر باشه، آپارتمان باشه، خونه باشه، ویلایی باشه یا که قدیمی باشه، مسلماً متفاوته. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. من دیگه صحبتمو قطع میکنم تا شما ادامه این ویدیو رو ببینید. امیدوارم موفق باشید.
سری کلا پیاده میای